بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. یونت 5 بخش پنجم Core Meaning 1 معنای اصلی یا ریشه‌ای یک. در این درس میخوانیم که معنای اصلی یا ریشه‌ای افعال چی است و زمانی که با یک پرپوزیشن میآیند معنایشان چی میشه و پرپوزیشنی که در این درس و بخش بیش میخوانیم on, off و around است. میم در قسمت پارت A و on. قسمی که شما میدانید on به معنی بالا است، ولی زمانی که با یک فعل میچسبه با او فعل معنای استمرار یا continuation اضافه میسازه. ببینین some particles can express a particular meaning when they are used with certain verbs. بعض پارتیکل ها یا جزء قیدی ها میتونن نشان بدهند یک معنای پارتیکولر را، یعنی یک معنای خاص را when they are used وقتی که آنها استفاده میشن with certain verbs با بعض افعال مشخص. For example به طور مثال on can indicate continuation. on میتونه استمرار را نشان بدهد. indicate به معنی نشان دادن مترادف express یا show و continuation هم استمرار. به جدول نگاه کنین. example meaning مثال معنا. مثلا drag معنای اصلی یا ریشه‌ایش یا کور مینینگش کشیدن است، ولی زمانی که با پرپوزیشن آن میچسبه یا با پرپوزیشن آن میه به معنی طول کشیدن میشه. مثلا the meeting dragged on for hours یعنی ملاقات طول کشید برای ساعتها. the meeting dragged on for hours معنای انگلیسیش ببینین drag on. continue for too long یعنی ادامه پیدا کردن برای مدت طولانی. به همین ترتیب carry به تنهایی به معنی انتقال دادن است. مترادف take میتونه باشه. مثلا please carry this to my father لطفاً این را ببر به پدرم، ولی زمانی که با آن میایه به معنی ادامه دادن میشه. مثلا I carried on painting while the light was still good یعنی من ادامه دادم به نقاشی تا هنگامی که نور هنوز خوب بود. معنی انگلیسیش ببینین carry on doing something یعنی ادامه دادن انجام چیزی. continue with an activity for a period of time یعنی ادامه دادن یک فعالیت برای یک مدت. فعل بعدی هم keep است که کور مینینگ آن به معنی نگهداری کردن است. مثلا please keep this with yourself لطفاً این را با خود نگهداری کن، ولی زمانی که با پرپوزیشن آن میه به معنی همیشه کار را انجام دادن به یک شیوه دلخورانه یا ناراحت کننده است. مثلا Michael is very annoying مایکل خیلی آزاردهنده است. He keeps on taking my pens او همیشه ادامه میدهد به گرفتن قلم هایم. پس ببینین این کار مایکل دلخورانه است یا آزاردهنده است. بنان میگیم Michael is very annoying مایکل خیلی آزاردهنده است. He keeps on taking my pens او مدام همیشه ادامه میدهد با برداشتن قلم هایم. معنی انگلیسیش ببینین keep on doing something یعنی ادامه دادن انجام کاری. repeat something many times یک کار را چندین مرتبه تکرار کردن. often in an annoying way اغلباً به یک شیوه دلخورانه یا ناراحت کننده. بعدی هم فعل get که بیشتر از 120 معنا داره و یکی از معناهایش دریافت کردن است. مثلا did you get my mail آیا ایمیلم رو دریافت کردی؟ ولی زمانی که get با پرپوزیشن آن میه به معنی ادامه دادن یک کار بعد از یک وقفه کوتاه است. مثلا be quiet and get on with your work آرام باشید و ادامه بدهید به کارتان. معنی انگلیسیش ببینین get on with something یعنی ادامه دادن با چیزی. continue doing something ادامه دادن یک کاری. often after an interruption اغلباً بعد از یک وقفه. interruption هم به معنی وقفه. مثلا be quiet لطفاً آرام باشید. please be quiet لطفاً آرام باشید and get on with your work و ادامه بدهین به کارتان یعنی یک وقفه داشتین آل دوباره به کارتان ادامه بدهین. بعدی هم فعل stay به معنی ماندن. مثلا please stay here لطفاً اینجا بمانید، ولی زمانی که با پرپوزیشن آن میه به معنی بیشتر ماندن میشه. مثلا the weather was great آب و هوا عالی بود. so we stayed on for a couple of more days بنابراین برای یک چند روز دیگر بیشتر ماندیم. so بنابراین we stayed on ما بیشتر ماندیم for a couple of more days برای چند روز بیشتر. معنی انگلیسیش ببینین stay on یعنی بیشتر ماندن. continue enjoying yourself studying or working in a place often after others have left یعنی شما ادامه میدین به لذت بردن
و یا مطالعه کردن و یا کار کردن در یک جای، اغلباً بعد از اینکه دیگرها رفتند. left هم گذشته leave است. و آخرین فعل ما هم فعل drive است که گذشتهش drove میشه به معنی راندن. مثلا I drive my car، من موترم را میرانم. ولی زمانی که با پرپوزیشن آن میچسبه به معنی ادامه دادن به رانندگی میشه. به طور مثال we drove on for several kilometers، ما به رانندگی ادامه دادیم برای چندین کیلومتر. we drove on for several kilometers. معنی انگلیسیش ببینین drive on که حالت اولش هست، continue driving ادامه دادن رانندگی. میم در قسمت اسپاتلایت. اسپاتلایت به ما معناهای مختلف اصطلاح go on را بیان میکنه و همچنان به ما نشان میده که اگر در صفحه 65 بریم در اونجا معلومات بیشتر است. ببینین see also page 65. ببینید همچنان صفحه 65 را. The traffic noise goes on all night. صدای ترافیک ادامه پیدا میکند تمام شب. ببینید goes on ادامه پیدا میکند. continue without changing یعنی ادامه پیدا میکند بدون تغییر. مثال بعدی he went on about his car. او در مورد موترش پر گفت یا پر حرفی کرد. هم went on گفته میتونیم و هم went on and on. پس فعل go on و go on and on هر دو به معنی پر گفتن یا در مورد چیزی زیاد حرف زدن. معنی انگلیسیش ببینین talk about his car for a long time in a boring way یعنی حرف زد در مورد موترش برای مدت طولانی با یک شیوه خسته‌کن in a boring way. و معنای بعدیش هم let's go on to exercise 2. بیا که بریم به اکسرسایز 2 یعنی go on از یک جا به جای دیگر رفتن. معنی انگلیسیش ببینین pass from doing the first exercise to doing the next exercise یعنی گذشتن از اکسرسایز اول به اکسرسایز دوم. و سینونیم مهمش هم move on to something میشه. مثلا به جای از اینکه بگوین let's go on to exercise 2 میتونین گفته let's move on to exercise 2 یعنی بیا که بریم به اکسرسایز دوم. میایم در قسمت تمرین. دو تمرین داره این بخش درس ما. تمرین اول به شما میگه match 1 to 8 with A to H یعنی مچ کنین از 1 تا 8 را با A تا H. مثلا Pat went home but I stayed on. پت رفت خانه اما من بیشتر ماندم. با کدام میخوانه؟ با ای. until the party finished تا اینکه محفل تمام شد. بقیه‌اش شما انجام بدین. تمرین دوم replace the underlined words with a phrasal verb from the box in the correct form یعنی جاگزین بسازین کلمه یا کلمات را با یک phrasal verb یا اصطلاح یا فعل عبارتی from the box از box. هدف از box همی پایین است. in the correct form در شکل درست. این phrasal verb ها یا idioms هم به شما میخوانم و ترجمه میکنم گرچه در بالا هم خواندیم. drag on طول کشیدن، go on ادامه دادن، go on to رفتن به یا رد شدن به، carry on ادامه دادن به، keep on ادامه دادن به، drive on ادامه دادن به رانندگی، stay on بیشتر ماندن، go on and on پر گفتن یا زیاد پر حرفی کردن در مورد چیزی و get on with یعنی برگشتن به سر کار یا هر چیزی که باشه، ادامه دادن به امو کاری که قبلا شما میکردین. مثال we played cards in the garden ما قطعه بازی کردیم در باغ and just continued until it got dark و تا وقت ادامه دادیم که هوا تاریک شد. به جای continue شما از carry on میتونین استفاده بکنین یعنی به جای کلمه continue از idiom یا phrasal verb carry on شما میتونین در اینجا استفاده کنین. میگین and just carried on until it got dark یعنی فقط ادامه دادیم تا اینکه هوا تاریک شد. بقیش شما انجام بدین تا خوبتر بفهمین. آسان نبود؟ بود. بله. میم در بخش دوم درس ما پارت بی off and around. پرپوزیشن off و around. ببینین off سه معنا داره. یکی از معناهایش روی چیزی است. مثلا there is a bird off the tree. آنجا است یک پرنده روی درخت. معنای دومش خاموش است. مثلا the fan is off. پکه خاموش است. The TV is off. تلویزیون خاموش است. و معنای سومش زمانی که با یک فعل میایه با او فعل معنای دیپارچر یا سپریشن اضافه میسازه. مثلا see به معنی دیدن میشه زمانی که با off میایه see off یعنی ودا گفتن با کسی که در متن میخوانیم. و می ترتیب around چندین معنا داره. مترادف about می باشه. مثلا یکی از معناهایش است در اطرافه. مثلا around our house در اطراف خانه ما. معنای دیگه‌اش از حدوداً. مثلا around 2 o'clock یعنی حدوداً 2 بجه یا around 100 حدوداً 100. ببینین
Of sometimes adds a meaning of departure or separation. یعنی preposition of بعض اوقات اضافه میسازه معنای حرکت departure or separation یا جدایی را. Around can add the meaning with no particular purpose or aim. و around میتونه اضافه بسازه این را که with no particular purpose or aim که آن کار بدون کدام هدف خاصه یا مقصد خاص انجام شده است. With no particular purpose. Purpose به معنی مقصد و aim به معنی هدف و particular هم خاص. About and around are interchangeable in the examples below. About و around یکی در جای دیگر می توانند استفاده شوند در مثالهای پایین. Interchangeable یعنی یکی میشه در جای دیگهش استفاده شود. ببینید My sister was going skiing and I went to airport to see her off. خواهرم در حال رفتن به مسابقات اسکی بود و من رفتم به میدان هوایی به بدرقه او و یا به ودا گفتن با او. فعل سی به معنی دیدن است ولی زمانی که با پرپوزیشن آف میآید به معنی ودا گفتن با کسی و یا بدرقه کردن کسی میشه و متوجه هستین که آف با فعل چسبید با فعل سی و معنیش شد دیپارچر یا سپریشن یعنی حرکت و جدایی. شما زمانی که با کسی بدرقه میکنین و یا خداحافظی میکنین ودا میکنین او میره و شما جدا میشین از هم. پس آف با فعل سی معنای جدایی را اضافه کرد. سپریشن. سی somebody off یعنی بدرقه کردن کسی و یا ودا گفتن با کسی. ادامه متن. But when we got there اما وقت ما آنجا رسیدیم it was snowing heavily. شدیداً برف میبارید. Heavily یعنی شدیداً و snowing برف میبارید. And the plane couldn't take off. و طیاره نتوانست پرواز بکند. ببینید تیک آف باز هم به معنی دیپارچر است یعنی حرکت است. زمانی که طیاره تیک آف میکنه حرکت میکنه. So we had to come home. بنابراین ما مجبور شدیم بر بگردیم خانه. By the morning the snow was very deep. تا صبح برف خیلی عمیق بود. And we were cut off from the rest of the village. و ما دور مانده بودیم از بقیه قریه. ببینید باز هم پرپوزیشن of با cut چسبید و معنای سپریشن یا جدایی شد. We were cut off from the rest of the village. یعنی ما دور مانده بودیم یا جدا مانده بودیم از بقیه قریه. I went off to do some shopping. رفتم بیرون برای مقدار خریداری. در این قسمت هم ببینین پرپوزیشن of با went چسبیده که گذشته go است و به معنی بیرون رفتن شده یعنی سپریشن. وقتی که شما بیرون می روید از خانه جدا می شوید. I went off to do some shopping. یعنی رفتم بیرون برای مقدار خریداری. And left my husband messing about with his motorbike. و گذاشتم شوهرم وقت را بیهوده سپری بکند بدون کدام هدف خاصی با موتورسیکلش. ببینین کلمه about با مس آمده یعنی وقت را بیهوده سپری کردن بدون کدام هدف خاصی. With no particular purpose or aim. همچنان شما می توانید به جای about از around استفاده بکنین یعنی بگوین and left my husband messing around with his motorbike. یعنی گذاشتم شوهرم وقت را بیهوده بدون کدام هدف خاص سپری بکند با موتورسیکلش. چرا میتونیم به جای about around بیاریم؟ چون در قسمت بالا خواندیم about and around are interchangeable. یعنی about و around یکی میشه در جای دیگرش استفاده شود. interchangeable هستند یعنی قابل تغییر هستند. ادامه متن. While the boys were lazing around in the garden. هنگامی که بچه های اطفال وقت را به تنبلی و بدون کدام هدف خاص سپری میکردن در باغ. باز هم به جای around شما در اینجا about آورده میتونین. و laze around یعنی وقت را به تنبلی گذاشتندن بدون کدام هدف خاصی. When I got back وقتی برگشتم there were tools lying around everywhere. وسایل تیت و پراگنده بود هر طرف. lie around یعنی تیت پراگنده. lie about هم گفته میتونید. And Mike and the boys had disappeared. و مایک و اطفال ناپدید شده بودند. disappear هم به معنی vanish مترادفش است به معنی ناپدید شدن. پاراگراف بعدی. There were some boys hanging around the school entrance. بعضی بچه های بودند که وقت را به تفریح در ورودی مکتب بدون کدام هدف خاص سپری می نمودند. hanging around یعنی وقت را به تفریح سپری نمودن بدون کدام هدف خاصی. And one or two were messing about with other pupils' bike. و یکی دو نفر آن بینظمی می نمود با بایسیکل های شاگردان دیگر. messing about یعنی بینظمی نمودن و pupils در اینجا به معنی شاگردان است ولی در اصل قرنی چشم هم میگه. So I told them to clear off. بنابراین من برایشان گفتم که از اینجا دور شوید. clear off مترادف go away. So I told them to go away. بنابراین من برایشان گفتم که از اینجا دور شوید. میان در قسمت گلاسری
و این اصطلاحات را که خواندیم موشگافی میکنیم و با مثال بیشتر میخوانیم و میبینیم که اینها چی بودند. اولین phrasal verb ما see somebody off یعنی بدرقه کردن کسی و یا ودا کردن با کسی. به طور مثال I went to airport to see my brother off. رفتم به میدان هوایی تا با برادرم ودا کنم یا برادرم را بدرقه کنم. معنی انگلیسیش ببینین go to an airport station etc. یعنی رفتن به یک میدان هوایی، ایستگاه و غیره. with somebody in order to say goodbye to them. با کسی به خاطر این که با آنها شما goodbye بگوین یا خداحافظی کنین، ودا بکنین. اگر دقت کرده باشین من گفتم I went to airport to see my brother off. یعنی رفتم به میدان هوایی برای بدرقه برادرم. به جای somebody من my brother آوردم. I went to airport to see my brother off. پس شما به جای somebody باید یک شخص بیارین. بعدی take off به معنی پرواز کردن. مثلا the plane takes off. طیاره پرواز میکند. و یا the plane took off at 3 a.m. طیاره پرواز کرد در ساعت 3 a.m. معنی انگلیسیش of a plane leave the ground. یعنی از طیاره leave the ground هم به معنی پرواز کردن یا ترک کردن زمین. بعدی هم cut something off به معنی جدا ماندن از چیزی یا دور ماندن از چیزی و همچنان قطع شدن هم میگه در صورتی که intransitive باشه یا لازم باشه. ما افعال عبارتی را خواندیم که به دو نوعند intransitive و transitive در یونت 4. اگر یونت 4 را ندیدین برین اون را ببینین چون خیلی درس مهمه است. خب cut something off یعنی جدا ماندن از چیزی، دور ماندن از چیزی و یا قطع شدن در صورتی که intransitive باشه. مثلا I was cut off from the office by the accident. از دفتر دور ماندم با وسیله حادثه. I was cut off from the office by the accident. و یا the internet suddenly cut off یعنی اینترنت ناگهان قطع شد. The internet suddenly cut off. ببینین بعد از cut off ما object نداریم یعنی somebody و something نداریم. بنابراین intransitive است یعنی لازم. معنی انگلیسیش ببینین often passive اغلبا در پاسیو استفاده میشه. separate something from something else یعنی جدا کردن یک چیز از چیز دیگر. separate هم به معنی جدا کردن. so it is difficult to leave or enter. بنابراین دشوار است وارد شدن یا خروج شدن. to leave یعنی خارج شدن و enter داخل شدن. cut something off something هم گفته میتونین یعنی بریدن چیزی از چیز دیگر. remove something from something larger by cutting it. بعدی هم go off. go off به معنی بیرون رفتن برای انجام کاره. مثلا I went off to city to do some shopping. رفتم به شهر برای مقدار خریداری. I went off to city to do some shopping. و یا I went off to take advantage of good weather. بیرون رفتم برای مزیت گرفتن یا فایده گرفتن از آب و هوای خوب. I went off to take advantage of good weather. معنی انگلیسیش ببینین leave a place یعنی یک جایی را شما ترک میکنین especially in order to do something با ویژه به خاطر انجام کاره. بعدی هم miss about or miss around with something یعنی وقت را بیهوده سپری کردن بدون کدام هدف خاصی با چیزی. مثلا he was messing around with his car یعنی او وقت را بیهوده سپری میکرد بدون کدام مقصد خاصی با موترش. و یا don't mess around with TV وقت را بیهوده بدون کدام مقصد خاصی با تلویزیون سپری نکن. don't mess around with TV. و خود کلمه miss به معنی در افتیدن با کسی و یا دعوا کردن با کسی است. به طور مثال are you trying to mess with me؟ آیا کوشش میکنی با من در بیفتی؟ و یا don't try to mess with me کوشش نکو با من دعوا بکنی یا در بیفتی. معنی انگلیسیش ببینین INF یعنی informalis. one معنی اولش spend time doing something or repairing something in a relaxed way یعنی سپری نمودن وقت برای انجام کاری و یا ترمیم کردن چیزی با یک شیوه ریلکس یا آرام. و text 2 یعنی در متن دوم در بالا معنای دومش do something or use something in a careless or annoying way یعنی انجام دادن کاری و یا استفاده کردن از چیزی با یک شیوه annoying یعنی آزاردهنده in a careless یعنی بی‌توجه با یک شیوه آزاردهنده و با بی‌توجهی. بعدی هم laze around or laze about یعنی تنبلی کردن بدون کدام هدف خاصی. مثلا the boys were lazing around یعنی بچه ها تنبلی میکردند یا وقت را به تنبلی بدون کدام هدف خاصی سپری میکردند. و یا stop lazing around لطفاً تنبلی را بگذار
یعنی وقت را به تنبلی سپری نکن. معنی انگلیسیش ببینین relax, enjoy yourself and do nothing. یعنی شما استراحت میکنین، از خود لذت میبرین، از وقتتان لذت میبرین and do nothing و هیچ کاری نمیکنین. بعدی هم lie around or lie about یعنی پراگنده بودن چیزی. خود کلمه lie به معنی دراز افتیدن است، ولی زمانی که با about میه یا با around میه به معنی پراگنده کردن چیزی و یا پراگنده بودن چیزی است. مثلا don't lie around the tools، وسایل را پراگنده نکن. don't lie around the tools و یا there were tools lying around everywhere، وسایل بود تیت پراگنده هر طرف. معنی انگلیسیش ببینین of a number of things از یک تعداد از اشیا be left in a place usually untidily or where they shouldn't be، یعنی در یک جای مان افتیدند معمولا untidily یعنی نامنظم یا تیت و پرک or where they shouldn't be یا جایی که آنها نباید باشند. بعدی هم hang around or hang about یعنی وقت را به تفریح سپری کردن بدون کدام هدف خاصه. خود کلمه hang آویزان کردن هم میگه، ولی زمانی که با around و about میه به معنی وقت را به تفریح سپری کردن بدون کدام هدف خاصه. مثلا I'm just hanging around یعنی من فقط وقت را به تفریح سپری میکنم. و یا I just like to hang around with my friends فقط خوش دارم وقت را به تفریح سپری بکنم با دوستانم. I just like to hang around with my friends. معنی انگلیسیش ببینین informal است spend time in a place doing nothing یعنی شما وقت را در یک جای سپری میکنین بدون انجام دادن کاری. spend time in a place doing nothing. و آخرین phrasal verb ما clear off یعنی دور شدن یا از اینجا دور شوید. مثلا would you please clear off there are children trying to sleep میشه از اینجا لطفاً دور شوید، اطفال هستند که میخواهند بخوابند. would you please clear off there are children trying to sleep. و یا did you tell him to clear off آیا برایش گفتی که از اینجا دور شود. did you tell him to clear off آیا برایش گفتی که از اینجا دور شود. معنی انگلیسیش ببینین go away یعنی دور شدن often used angrily as a command اغلبا استفاده می شود با عصبانیت به عنوان دستور. angrily یعنی با عصبانیت و as a command به عنوان دستور. میایم در قسمت تمرین ای بخش درس ما. تمرین سیوم به شما میگه write 6 more sentences using words from the table. بنویسید 6 جمله دیگر با استفاده از کلمات از جدول. تیبل یعنی جدول. ببینین جدول شما سمت چپ با سمت راست مچ میتین. مثلا he leaves his shoes lying around on the floor. او میگذارد بوتهایش را تیت و پراگنده روی کف اتاق. با lying around میآید و on the floor هم بالای کف اتاق. خود کلمه floor طبقه را هم میگه ولی اینجا به معنی کف اتاق است. و تمرین چهارم complete the sentences with a suitable verb in the correct form. یعنی تکمیل کنید جملات را با یک فعل مناسب در شکل درست. suitable مناسب و correct form شکل درست. مثلا after the concert بعد از کنسرت there were lots of people hanging around waiting for taxi. مردم زیادی وجود داشتند که hanging around یعنی وقت را به تفریح میگذشتاندند waiting for taxi در حال انتظار برای تاکسی. بقیش شما انجام بدین و تا درس دیگر شما را به خداوند یکتا میسپارم. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. خدا نگهدار.